مهری تو همیشه به زوالای آچا ای زردالوی بچه در چه حالای آچا ای انگوری سیاهی گوشه‌ای بامی پدر ای شهد است با آن دلم کشالای آچا ای آن دوره کودکی با یادای آچا ای آن باغی بریسی در خیال آچا اگر آب و زمین و باغ و بسیارم هست ای بر باغی پدر دلم کشال آچا ای بر باغی پدر دلم کشال آچا هر شام و سحر زیارتی تو فرزای از گبروی ها دلم ملالای آچا کرده است مرا بچه ای سیوم ازی حیران شدیم چه احوالای آچا حیران شدم با چی خیالای آچا ای ما در دو جهان غیری خدا یار نداریم ما جز غمی او هیچ دیگر کار نداریم مسکین و فقیریم با کاشانه دنیا با نیک و بدی خلقی جهان کار نداریم ما شاخی درختیم پر از میوه توحید هر ره گذر سنگ زند آر نداریم در بابی دلی خسته شمس الحق تبریز ما جز به خود این شیوه و گفتار نداریم ای دل مقیمی کوهی جانان است و من اینجا غریب چون کند بیچاره و مسکین تن و تنها غریب ای در غریبی جان به سختی می دهد مسکین کمال در غریبی جان به سختی می دهد مسکین کمال وا غریبا وا غریبا وا غریبا وا غریب ای وا غریبا وا غریبا وا غریبا وا غریبا
رفیقان یک حکایت میکنم، من زی پیری یم شکایت میکنم. راه گردم میکلابد راه سرم، نیست پورا قوه در پیکرم، نیست پورا قوه در پیکرم. جوان مردی من، دوره های شاد و بدردی من، قوه بازو و دست و پای من، جمله رفتاران جوان مردان من. ای رفیقان یک حکایت میکنم، من زی پیریم شکایت میکنم. کی تواند این جوانی را دیگر با دریا بد بمال و سیم و زر؟ ای جوان مردی با علم و با هنر، عمری رفته باز نمی آید دیگر. ای جوان مردی با علم و با هنر، عمری رفته باز نمی آید دیگر. ای رفیقان یک حکایت میکنم، من زی پیری یم شکایت میکنم. ای رفیقان یک حکایت میکنم. سلامت باش دوست عزیز.